آیا باره شده است که شما در روبروی آینه ایستاده از چیزی در چهره خود احساس ناقناعتمندی کرده اید؟ یا مثلا خواسته چیزی را در روی یا اندامتون تغییر دهید؟ حالا سوال به آنهایی که الکی این کار را کردند، شکل لب، چشم یا ابرو را تغییر داده به قول خود را پری رخسار کردند. احساستان چه است؟ تصمیمی درست بود؟ برخی میگویند چیزی را که خدا داده است نباید تغییر داد و حسن طبیعی زیباتر است. حالا هرچی گویم یا نگویم این یک بخشی از زندگی ما آدمان شده است. با سلام و پیام های گرم به بیننده های خوب این گفتار میخواستیم در این برنامه سلام خواهر درباره همین سوال ها اندیشه کنیم. موضوع زیبایی و تغییر چهره و اندام نه تنها برای دختران و زنان جالب است، بلکه موضوع سربحث میان مردان هم هست. آنها می توانند ساعت‌ها این کاری زنان را بحث و تنقید کنند، اما برای دخترانی که لب قفس و چشمان کلان و تغییر چهره و پوست را یک جزئی زیبایی می دانند، این ظاهراً چندان مهم نیست. دلیل همین است که صف دخترانی که با کمک متخصصان یا جراحان خود را غنچه‌لب و زیبارو و پری چهره می کنند زیاد می شود. بسیاری ها می پرسند که چرا دختران صورت و چهره اشان را اصلاح کردن می خواهند؟ از آن سبب که تمایل و یا ترند است و همه می کنند، یا هدف تنها زیبا شدن و به شوهر و دوست داشته های خود پسند آمدن است؟ اینجا می رویم به سراغ رابعه احمدова که هر روز چندین لب و چشم یا چهره و اندام دختران را با خواست خود آنها کمی به قول تحریر یا زیباتر می کند. برای بهتر ساختن پوست رویم چنین تصمیم گرفتم. خیلی که میگویند زیبایی قربانی را میطلبد. به خاطر زیبا بودن اینجا اومدم. اینجا یعنی به نزد جراح رابعه احمدова که 10 سال اخیر به گفته خودش به زیبایی آفری مشغول است، میگوید حالا امکانی به آسانی تغییر دادن هر عضو بدن وجود دارد، اما بیشتر بانوان برای تغییر لب، رفع آژنگ‌ها و عمل‌های دیگری جوانسازی مراجعت می‌کردند. سال‌های پیش می‌آمدن میگفتند که من می‌خوام لبم از همه بزرگ باشد، با بیشتر کنید، اوکال ابروانم قوس باشد، چشمم کلان، بینیم معده باشد. چون خندیده بسیاری این را استفاده می‌برند، مثل مایکل جکسون همین گونه می‌خواستن شکل پیدا کنن، حاضر باشد نه امروزه باشد، می‌خواهند فقط شکل لب را کمی دیگرگون کنند و از شکل‌های طبیعی دور نباشد. تغییر شکل لب و چشم و سیماب و چهره و هر عضو دیگر را برخی افزایش توجه دختران به زیبایی پرستی، دیگران یک نوع پیروی به مد می‌دانند. اما با باور رابعه یک عامل مهم دیگر این به وضع روانی زنان و کمبود توجه در عائله به آنها وابسته است. اکثریت میزاجان من زن‌های در زندگی رو افتاده شده هستند، زن‌هایی که یگان شکست میخورند و سبب آنم همین پرابلم‌های درون عائلوی هستند. یک پیشنهاد دارم، اگر مردای ما در هفته اقلا یک بار به زنای خودشان دقت کنن، یک کامپلیمنت کنن، باور کنید ما کسمتولوژا جراحا بیکار میمونیم، چون مهم برای زن این خودش رو یک زنی در کاری دوست می‌داشتگی حس کند. اگر که او حس کند که شوهرش او را دوست می‌دارد، بدون همین اصول ها از او بهره میبرد و هیچ وقت به نزد کسمتولوژ آمده خودش را دیگرگون نمی‌کند. با تاکید پزشک تاجیک این اصولها باید اصلا نه برای تغییر چهره بلکه فقط برای اصلاح کمبودی‌ها در سر و صورت آدمان استفاده شود. رابعه گاه به مزاجان یا دخترانی که به خاطر تغییر چهره نزد او می‌آیند پاسخ رد می‌دهد. هر یک زن ایندیویدوال نکرسیوه، یعنی که اگر زن خودش را دوست دارد، خودش را همون نگاه بینی هر روزه را کند و نیاز ندارد به یگان عملیات‌های زیاد و جدی. سالهای اخیر چند مورد ناموفق و حتی با مرگ انجام یافتن جراحی‌ها برای زیبایی در تاجیکستان پر سر و صدا شد. به نظر پزشک تاجیک هم طبیبان و هم دوستداران زیبایی باید احتیاطکار باشند. چون ارگانیسم هر یک ما ایندیویدوال هست، یک توصیه دارم که همه دکتران این زمان در اتاق‌های خودشان همه داروهای یاری اول درجه را داشته باشند و همه وقت تیار باشند، چون میخوام فراموش نکنن خصوصا
همکسبای خودمان کاسمتولوگ یکم درجه دکتر هستند، بعدن دیگرش، یعنی باید که همه وقت فکری سلامتی کنند بعد زیبایی. در هر صورت پزشک تاجیک بیشتر از جهت‌های خوبی کاریش صحبت می‌کند و می‌گوید باور دارد برابر با اصلاح کمبودها او به زنان کمک می‌کند که باوری به خود یا اعتماد به نفسشان را بالا برند. زیبایی پرستی یا افزایش توجه برای تغییر چهره با استفاده از راه‌های مختلف، هم جراحی و هم عمل‌های دیگر، بازار یا آرایشگران و یا کاسمتولوگ‌ها را در دوشنبه گرم کرده است. اما نه همیشه این کار را متخصصان یا جراحان انجام می‌دهند. با باوری برخی از کارشناسان، بانوان محض برای خرج پول کمتر یا با نرخ ارزان‌تر زیبا شدن، بعضاً به آنهای هم مراجعت می‌کنند که از طب دورند، اما این کارها را به عهده می‌گیرند و صحت مزاج را زیر خطر می‌گذارند. برای پیشگیری از چنین حالت‌ها و حفظ صحتی خود، هیلالا سینا، پزشک کلینیکای زیبایی پرومو ایتالیا، در دوشنبه به بانوانی که تصمیم دارند در چهره و اندام خود یگان تغییرات وارد کنند چند مشورت می‌دهد. به تاکید او، کس اول باید حتما با متخصصان طب مشورت کند و مطابقتی عملی دلخواهش به پوست و رویش را دقیق سازد. این موضوع یک موضوع بسیار مهم می باشه و اختلالات بیشماری دارد. روزانه ما چندین کیس نزد ما مراجعت میکنن به دلیل اینکه دارای اون افکتی که میخواستن نگرفتن و اینکه دچار مشکلات حادتر و جدیتر هم شدن. توصیه من حیث درماتوکاسمتولوژیست این هست که لطفاً بی نهایت به متخصص پوستتان و دکتر پوستتان توجه کنین و اگر مقدار هزینه بالاتر مسپارین به مراتب بهتر از این است که شما دوچار یک عارضه بلند مدت آن هم در صورت زیباییتان شوین. اصلا با کیها مشورت داده می شود تغییر در چهره و تن؟ یعنی هر کسی که خواست می تواند هر جای دلخواه خود را به هر شکلی که خواهد تغییر دهد؟ زمانی که یک فرد مراجعه می کند به یک سنتر زیبایی، اون نمیداند که کدام پروسیجر به من بهترتر، چون اونا امین ایده را دارند که میخواهند زیباتر شوند. این مسئله کاملا مربوط به متخصصی هست که تحت نام متخصص زیبایی کار میکند. فرض مثال شما یک پروسیجر زیبایی را انجام دادین، میخواهین که یک پروسیجر دیگر هم انجام بدهین. آیا منی که من حیث متخصص کار میکنم از نظر زیبایی برای شما لازم میبینم که انجام بدیم یا خیر؟ به این لحاظ باید متخصصین هم عادلانه تر کار کنن تا که کلینتایشان به قول شما همه در یک ظاهر نتابند. مسئله مالی بسیار مطرح است، مگر اینکه یک دکتر با وجدان بسیار بیدار کار کند و کلینتا را کانسولت عالی و مفید بدهد. کسی که میخواهد لب یا مثلا چشم و یگان چیزی در چهره یا اندامش را تغییر دهد باید چیکار کند اول؟ مسئله مهمی که در این شرایط در کشورهای جهان سوم بسیار مطرح است، هماهنگ کردن کلینتا بین درماتولوگ و دکتر جراح پلاستیک هست. خوشبختانه ما این امکانات امروزه در سنتر ما داریم. زمانی که کلینتا مراجعت میکنم، ما کامبینیشن کانسولت، دو کانسولت بین بخش جراح زیبایی و کاسمتولوژیست داریم. جراح زیبایی ما پلاستیک سرجیون از انساید خود میبینن، از دیدگاه خود میبینن که برای این کلین کدام گزینه بهترتر، کدام انتخاب عالیتر. بعد با مشورتی که با ما میکنن ما نتیجه نهایی میگیریم و بهترین پروسیجر و بهترین عملیات، اگر اپریشن باشد عملیات یا اگر پروسیجر باشد نزد کاسمتولوژیست اجرا میشه که نتیجهش بسیار قناعت بخش با یک لبخند عالی کلینت با ما خداحافظی میکنه. امیدواریم مشورت‌های متخصص برایتان مفید خواهد بود و به کار می‌آید. ما فقط این گفته آنها را تکرار میکنیم که بله، زیبایی و خوب چهره و پری رخسار بودن خوب است،
اما این زیبایی نباید به قیمتی از دست دادن صحتی به دست آید. به شما زیبایی ظاهری و باطنی و صحتی را آرزو داریم. ضمناً فراموش نکنید با سلام خواهر پیشنهاد و نظر خود را نویسید. اگر گفتنی دارید مرحمت با ما تماس گیرید. تا برنامه‌های بعدی خدا نگهداری شما.